Good morning, and once again, welcome to the new lesson. Now, if you remember, we were talking about conditional sentences. Conditional sentences means جملات شرطیه. And conditional sentences are of three types. جملات شرطیه سه قسم است. True and the present or future. جملات شرطیه که واقعی است یا درست است در زمان حال و یا آینده. We talked about it. The second is untrue and the present or future. جملات شرطی که نادرست است یا غیر واقعی است در زمان حال یا در زمان آینده. Now you look at the screen in the name of Almighty Allah. Untrue and the present or future. این جملات شرطی که در زمان حال غیر واقعی است. این واقعی یا درست نیست. In this conditional sentence, verbs in both clauses are in the past. و در جملات شرطی untrue یا غیر واقعی افعال در هر دو کلاز در زمان ماضی است. این در گذشته است. هم در اف کلاز و هم در ریزالت کلاز افعال زمان ماضی یا حالت دومش است. Look, if I taught this class. If I taught this class. اگر ما این صنف درس می دادم I wouldn't give test. I wouldn't give test. ما امتحان یا تست نمی گرفتم. این چی مانا؟ In truth, در حقیقت I don't teach this class. ما این صنف درس نمیتم. این معنایش این است که ما این صنف درس نمیتم. ما میگم که if I taught this class اگر ما این صنف درس میدادم I wouldn't take or wouldn't give test. ما تست یا امتحان نمیگرفتم. خب واقعیتی است که من این صنف درس نمیتم از اون خاطر تستم گرفتن نمیتونم. Number B. If he were here right now. If he were here right now. اگر او امیال اینجا می بود he would help us. He would help us. با ما کمک. حقیقت کجاست؟ حقیقتی است که in truth he is not here right now. او فعلا اینجا نیست. ما میگیم که اگر او اینجا می بود if he were here right now اگر اینجا می بود خب واقعیتی است که اینجا نیست دیگه. یعنی شرطیه غیر واقعی است. Sentence number C. If I were you. If I were you. اگر ما بجای تو می بودم I would accept your invitation. I would accept your invitation. ما دعوت از را قبول می کردم. In truth یا در واقعیتی است که I am not you. ما بجای تو نیستم دیگه. ما میگیم که اگر ما بجای تو می بودم واقعیتی است که ما بجای تو نیستم دیگه. یعنی ما هستم خودت. Word is used for both singular and plural subjects. If he were here. در جملات شرطیه اگر فاعل he باشه یا she باشه یا I باشه یا we باشه هر چی که باشه فعل to be باید که were باشه. فعل جمع استعمال میشه. جمع گذشته. یعنی در جملات شرطیه ما از فعل were استفاده میکنیم. اگر فاعل جمع باشه یا مفرد باشه هر چی که باشه. The third type of conditional sentences untrue and the past. شکل سوم جملات شرطیه جملاتی است که غیر واقعی است در گذشته. این شرطیه که در گذشته بوده و غیر واقعی یا نادرست است. Verb tenses. خب در جملات شرطیه متوجه باشید ما گفتیم که
در جملات شرطیه دو کلاس است، یک اف کلاس است و یک ریزالت کلاس است. در اف کلاس فعلی که میاد had پلاس پاست پارتیسیپل است. در اف کلاس در کلاس اولش فعلش had است، فعل کمکی had جمع پاست پارتیسیپل. فعل دیگه در حالت سوم. و در ریزالت کلاس در کلاس دوم فعلش است would حالت دوم will پلاس have فعل have است، فعل کمکی have پلاس پاست پارتیسیپل جمع حالت سوم فعل. شما از روی خود تنس میفهمید که اینمی جمله شرطیه مثلا در کدام حالت است، present است یا past است and true یا present and true است، کدامش. ببینید مثال if you had told me about the problem if you had told me about the problem اگر تو در مورد مشکل برای ما گفته می بودی I would have helped you I would have helped you ما برای تو کمک کرده می بودم. ما به شکل می کنیم در فارسی هم if you had told me about the problem اگر تو در مورد مشکل برای ما گفته می بودی I would have helped you ما برای تو کمک کرده می بودم. خب واقع چی است؟ واقع چی است که you did not tell me about it تو برای ما نگفتی دیگه. Number B if they had studied اگر آنها مطالعه کرده می بودند they would have passed the exam آنها در امتحان کامیاب شده می بودند. واقعیتی است که they did not study و درس نخوانده بودند they failed the exam و در امتحان ناکام شدند. میگم اگر درس خوانده می بودی کامیاب شده می بودی، پس درس نخوانده بودی دیگه ناکام شدی. C if I hadn't slept on the ice اگر من سر یخ نمی لغزیده بودم sleep لغزیدن یا لغزیدن اگر من سر یخ نمی لغزیده بودم I wouldn't have broken my arm من دست خدا نمی شکستانده بودم. به این معنی است که من سر یخ افتیدم و دست خدا شکستاندم. In truth یا در واقعیتی است که I slept on the ice من سر یخ لغزیدم I broke my arm و من دست خدا شکستاندم. Now exercises complete the sentences in parentheses. او فعلایی که در بین قوس است شما حالت درست نوشته میکنین یا اونجا در خانه خالی به کار میبرین. Look at the example. Number 1. If I have enough money. ببین در ریزالت کلاس if I have enough money اینجا فعل چی است؟ فعل ساده است have است. پس به این معنی است که این true است. این فعل جمله شرطی واقعی است. If I have enough apples اگر من سیب کافی داشته باشم If I have enough apples اگر من سیب کافی داشته باشم I bake an apple pie. اینا چون این جمله ما true است و واقعی است ما شکل ساده فعل بیک استعمال میکنیم. این پختن I bake an apple pie من کیک سیب پخته میکنم. اگر سیب کافی داشته باشم من کیک